عزیزان سلام. در ویدیوهای قبلی کاربرد هوش مصنوعی در آموزش در رابطه با ایده کلیدی برای شما صحبت کردیم. همونطور که قبلا هم گفتم، ایده کلیدی قلب تپنده هر واحد یادگیریه. این ایده تمام مفاهیم، فعالیت‌ها و ارزیابی‌های واحد یادگیری رو به هم پیوند میده. به عبارت ایده کلیدی هسته اصلی یک واحد یادگیریه. حتی میتونه به عنوان راهنمای طراحی فعالیت‌های یادگیری جذاب، مرتبط و مؤثر عمل کنه. این ایده نه تنها محتوای آموزشی رو هدایت میکنه، بلکه به ایجاد یک تجربه یادگیری منسجم و هدفمند کمک میکنه. در این ویدیو میخوایم با هم یاد بگیریم که چطوری میتونیم از ایده کلیدی برای طراحی فعالیت‌های یادگیری جذاب و مؤثر در طراحی یک واحد یادگیری استفاده بکنیم. در این رابطه از هوش مصنوعی کمک میگیریم. خب عزیزان، از جیمیلمون روی اون 9 نقطه میزنیم و آیکون هوش مصنوعی جمنای رو باز میکنیم. صبر میکنیم تا هوش مصنوعی برامون لود بشه. پرونده های قبلی که داریم رو میتونیم باز بکنیم. همونطور که ملاحظه میکنید من برای این ویدیوها پرونده تحت عنوان طراحی معکوس با هوش مصنوعی رو مورد استفاده قرار دادم و پرامپت هایی رو که قبلا بهش دادم و از اون استفاده کردم. مجددا روی 9 نقطه میزنم و وارد گوگل داکس خودم میشم. پرامپت هایی رو که برای تولید این محتوا پیش بینی کرده بودم رو در گوگل داکس ذخیره کردم. همونطور که ملاحظه میکنید پرامپت های ویدیوهای قبلی هستن که در پیج من بارگذاری شدن و شما میتونید باز اونها رو ببینید و مورد استفاده قرار بدید. اگر خاطرتون باشه ما بعد از اینکه پرامپت نقشه مفهومی رو کار کردیم به ایده کلیدی رسیدیم. اومدیم روی درک ایده کلیدی و ویژگی های اون، شناسایی و نحوه انتخابش دو ویدیوی قبلی رو تهیه کردیم و برای شما در پیج بارگذاری کردیم که توصیه میکنم اگر اونها رو ندیدید حتما ببینید و بعد بیایید به سراغ این ویدیو. اما در این ویدیو قصد دارم که فعالیت‌های یادگیری رو مبتنی بر ایده کلیدی طراحی بکنم. برای این کار 4 تا پرامپت رو در نظر گرفتم، از جمله اینکه چطور میتونیم از ایده کلیدی برای طراحی فعالیت‌های یادگیری جذاب و مرتبط و مؤثر در یک واحد یادگیری استفاده کنیم. چه نوع فعالیت‌هایی برای یادگیری عمیق و پایدار ایده کلیدی مناسب ترن؟ چطوری میتونیم از تنوع در فعالیت‌های یادگیری برای پاسخگویی به نیازها و علایق مختلف دانش آموزان استفاده کنیم؟ و چطوری میتونیم از ایده کلیدی برای ایجاد انسجام و یکپارچگی طراحی فعالیت‌های یادگیری در یک واحد یادگیری استفاده کنیم؟ خب طبق معمول یکی از این پرامپت ها رو کپی میکنم و وارد هوش مصنوعی جمنای میشم و در قسمت پرامپت ها اون رو پیست میکنم و ارسالش میکنم. برای طراحی فعالیت‌های یادگیری جذاب و مرتبط و مؤثر اینطوری بهمون پاسخ داده که چون ایده کلیدی قلب تپنده هر واحد یادگیریه، بنابراین میتونیم برای اون از مراحل مختلف در طراحی فعالیت استفاده بکنیم. اول اینکه ایده کلیدیمون رو تعیین بکنیم که این ایده بایستی وضوح و سادگی داشته باشه، به اندازه کافی برای همه قابل فهم باشه، با اهداف آموزشی من جمله هدف کلی و اهداف جزئی واحد یادگیریمون همسو باشه و اینکه به اندازه جذاب باشه که توجه و کنجکاوی فراگیران رو برانگیخته بکنه. در قسمت بعدی توصیه کرده که تبدیل ایده کلیدی به سوالات محرک بشه. سوالات بازی که ما مطرح میکنیم تا پاسخهای مختلفی داشته باشن و فراگیرانمون رو به تفکر و بحث و گفتگو وادار کنن.
سوالات چالش برانگیزی که باعث بشه به دنبال یافتن پاسخهای جدید و خلاقانه باشن و سوالهای مرتبط با زندگی واقعیشون که بتونن ارتباط بین مطالب درسی و زندگی روزمره خودشون رو برقرار کنن. در قسمت سوم به طراحی فعالیت‌های متنوع توصیه کرد. از جمله فعالیت‌های فردی که یادگیرندگان به صورت مستقل به کاوش و یادگیری بپردازند، فعالیت‌های گروهی که یادگیرندگان با همدیگه تعامل کنن و از همدیگه یاد بگیرن، فعالیت‌های عملی که به یادگیرنده‌ها اجازه میده که به صورت عملی مفاهیم رو یاد بگیرن و فعالیت‌های خلاقانه، فعالیت‌هایی که به یادگیرندگان اجازه میده تا ایده‌های خودشون رو به صورت خلاقانه بیان کنن. در قسمت چهارم توصیه کرده که بین فعالیت‌ها و ایده کلیدی ارتباط وجود داشته باشه. در تمام فعالیت‌ها بایستی به طور واضح به ایده کلیدی اشاره کنیم و نشون بدیم که چطوری هر فعالیت به درک بهتر این ایده کمک میکنه. و نکته دیگه این که در فعالیت‌ها تنوع وجود داشته باشه تا همه ابعاد ایده کلیدی رو پوشش بده. و نکته پنجم رو در طراحی فعالیت‌های یادگیری به ارزیابی یادگیری اختصاص داده. از جمله ارزیابی مستمر که در طول انجام فعالیت‌ها پیشرفت یادگیرندگان رو ارزیابی کنیم و در صورت نیاز اصلاحات لازم رو انجام بدیم و ارزیابی نهایی یا پایانی که در پایان واحد یادگیری از طریق آزمون‌ها، پروژه‌ها یا ارائه‌ها بتونیم میزان یادگیری یادگیرندگان رو ارزیابی کنیم. در انتها برامون یک مثال زده، مثلا ایده کلیدی اهمیت آب بر زندگی و سوالات محرکش رو اینگونه مطرح کرده: چرا آب برای همه موجودات زنده ضروریه؟ چطوری میتونیم از منابع آب شیرین محافظت کنیم؟ آیا همه مردم به اندازه کافی به آب دسترسی دارند؟ همونطور که ملاحظه میکنین این سوالات هم پاسخشون واگرا هستن، هم ابعاد مختلف پاسخ رو در نظر میگیرن و همین که به زندگی واقعی فراگیرانمون هم مرتبط هستن. از جمله فعالیت هایی که برای این واحد یادگیری با این ایده کلیدی در نظر گرفته: ساختن یک مدل چرخه آب، تحقیق در مورد کمبود آب در مناطق مختلف جهان، طراحی یک پوستر برای آگاهی رسانی در مورد اهمیت صرفه‌جویی در مصرف آب و شرکت در یک مسابقه برای طراحی یک سیستم تصفیه آب هست. شیوه ارزیابی در این واحد یادگیری رو ارائه یک گزارش درباره تحقیق انجام شده، دفاع از پوستر طراحی شده و شرکت در یک بحث گروهی درباره اهمیت آب هست. یک سری نکاتی رو هم در انتها به ما توصیه کرده. همونطور که میدونید جمینای به ما 3 پیشنویس رو ارائه میکنه. ما میتونیم پیشنویس های دیگه رو هم باز بکنیم و اونها رو ملاحظه بکنیم و ببینیم که چه نکات دیگه ای رو در اون پیشنویس های دیگه اضافه تر ارائه کرده. مثلا در قسمت تعیین ایده کلیدی نکته‌ای که هست اینه که ایده بایستی به گونه‌ای باشه که دانش آموزان با توجه به سن، دانش و مهارت‌های خودشون بتونن با اون درگیر بشن. و یا در قسمت ایجاد ارتباط بین مفاهیم ترتیب منطقی رو به همون متذکر شده که به گونه‌ای باید فعالیت‌ها طراحی بشن که به صورت منطقی به هم مرتبط باشن و درک عمیق‌تری از ایده کلیدی رو برای فراگیر ایجاد بکنن و همچنین مفاهیم کلیدی بایستی در فعالیت‌های مختلف به صورت‌های مختلف تکرار بشن تا در ذهن دانش آموزمون ماندگار بشه. و در قسمت ارزیابی هم باز به همون توصیه کرده که ارزیابی های متنوع از جمله آزمون های کتبی، ارائه های شفاهی، پروژه ها و مشاهده برای سنجش یادگیری فراگیرانمون رو استفاده بکنیم. در پیشنویس بعدی رو هم اگر بررسی بکنیم یک نگاه سریع میندازیم و اگر نکته ای رو علاوه بر نکات قبلی متذکر شده رو مد نظر قرار میدیم. مثلا در قسمت فعالیت ها ملاحظه میکنید دسته‌بندی فعالیت های مقدماتی، اصلی و پایانی رو
به تفکیک عنوان کرده و به عنوان مثال در فعالیت‌های مقدماتی بحث گروهی، پرسش و پاسخ و نمایش تصویری رو برای ایجاد انگیزه فراگیران در طراحی مد نظر قرار داده. در فعالیت‌های اصلی پروژه‌های گروهی، شبیه‌سازی و مطالعه موردی رو توصیه کرده و در فعالیت‌های پایانی هم ارائه فردی، آزمون و تولید محصول رو برای ارزیابی از یادگیری و تثبیت مطالب آموخته شده در طراحی به ما توصیه کرده و سایر موارد که مشابه دو پیشنویس قبلی است. خب مجددا وارد گوگل داکس میشم و پرامپت دوم رو کپی میکنم و در قسمت پرامپت های هوش مصنوعی جمنای پیست میکنم و ارسالش میکنم. منتظر میمونم تا ببینم چه پاسخهایی رو به من ارائه میکنه. سوال کردم که چه نوع فعالیت‌هایی برای یادگیری عمیق و پایدار ایده کلیدی مناسبه. اینطور پاسخ داده که برای اینکه یادگیری ایده کلیدی در ذهن دانش آموزان به صورت عمیق و پایدار حک بشه، بهتر از فعالیت‌هایی استفاده بشه که اونها رو به تفکر، تحلیل و کاربرد عملی ایده تشویق کنه و در ادامه هم برای هر کدوم از اینها مواردی رو برامون ارائه کرده. از جمله در قسمت فعالیت‌های مبتنی بر تفکر عمیق پرسش‌های چالشی رو پیشنهاد داده که طرح این پرسش‌ها دانش آموزان رو وادار می‌کنه تا به طور عمیق در مورد ایده کلیدی فکر کنن و به دنبال پاسخ‌های مختلف باشن. بحث و گفتگوها رو پیشنهاد کرده که ایجاد فرصتی رو برای بحث و تبادل نظر فراهم میکنه و دیدگاه مختلفی رو بررسی میکنه. پیشنهاد داده که دانش آموزان رو به انشای تحلیلی وادار کنیم تا از این طریق ارتباط اون رو با سایر مفاهیم بتونن توضیح بدن. همچنین ارائه مطلب در مورد ایده کلیدی به کلاس یا گروه‌های کوچکتر میتونه به دانش آموزان کمک کنه تا درک خودشون رو از موضوع سازماندهی و بیان کنن. در فعالیت‌های مبتنی بر کاربرد عملی 3 مورد از جمله پروژه‌های عملی، شبیه‌سازی و بازی‌های آموزشی رو پیشنهاد داده و هر کدوم رو توضیح داده. مثلا در پروژه‌های عملی توصیه کرده طراحی پروژه‌هایی باشه که دانش آموزان بتونن ایده کلیدی رو در دنیای واقعی به کار ببرن، یا در شبیه‌سازی ایجاد موقعیت‌های شبیه‌سازی که دانش آموزان بتونن در اون ایده کلیدی رو آزمایش کنن و نتایجش رو مشاهده کنن. و در بازی‌های آموزشی هم طراحی بازی‌هایی که مفاهیم مرتبط با ایده کلیدی رو به صورت تعاملی آموزش میده. در فعالیت‌های مبتنی بر خلاقیت، نقاشی و طراحی رو برای استفاده از بیان درک دانش آموزان از ایده کلیدی توصیه کرده، یا نوشتن داستان کوتاه و شعر رو برای خلق داستان‌ها و شعرهایی که به ایده کلیدی مرتبط باشن و همچنین ساخت مدل‌های فیزیکی برای نشان دادن مفاهیم پیچیده. در فعالیت‌های مبتنی بر یادگیری همتا به همتا کار گروهی رو پیشنهاد داده که تقسیم دانش آموزان به گروه‌های کوچیک برای کار روی پروژه‌های مشترک و همچنین آموزش همتا، تشویق دانش آموزان به آموزش مفاهیم به همسالان خودشون و همینطور در ادامه نکات مهمی رو برای طراحی فعالیت‌ها به ما متذکر شده. سایر درفت ها رو هم باز میکنیم و نگاهی به پیشنویس های دیگه هم میندازیم. اگر نکاتی رو بیشتر از اینها به ما توصیه کرده در اون پیشنویس ها هم بررسی میکنیم. فعالیت های مبتنی بر حل مسئله، فعالیت های مشارکتی، فعالیت های خلاقانه، فعالیت های ارزیابی رو ملاحظه میکنید که در طراحی فعالیت ها توصیه کرده. به عنوان مثال در فعالیت‌های مشارکتی نقش آفرینی یا اختصاص نقش‌های مختلف به دانش آموزان و درخواست از اونها برای بازی کردن اون نقش‌ها در یک سناریوی مرتبط با
ایده کلیدی رو بهمون پیشنهاد داده. و در آخرین پیشنویس هم بررسی میکنیم به عنوان مثال مطالعه موردی یا ارائه سناریوهای واقعی یا فرصتی که مرتبط با ایده کلیدی هست و از دانش آموزان بخوایم که برای تحلیل و ارائه راه حل در رابطه با اون فعالیت اقداماتی رو انجام بدن و همینطور فعالیت‌های تعاملی، خلاقانه و در این پیشنویس فعالیت‌های مبتنی بر فناوری رو ملاحظه می‌کنیم که مطرح کرده استفاده از ابزارهای آنلاین یا بهره‌گیری از نرم افزارها و وبسایت‌های آموزشی برای ایجاد و اشتراک گذاری محتوا، ایجاد وبلاگ یا پادکست و تشویق دانش آموزان به تولید محتوا و به اشتراک گذاری اون با دیگران و استفاده از واقعیت مجازی و افزوده، ایجاد تجربیات یادگیری تعاملی و غنی با استفاده از این فعالیت‌ها. در این قسمت هم توصیه کرده که انتخاب فعالیت‌ها توسط ما که طراح آموزشی هستیم بایستی متناسب با سن و سطح دانش آموزان باشه، متنوع باشه و از فعالیت‌های مختلف و ترکیبی از اونها برای اینکه بتونیم انگیزه دانش آموزانمون رو حفظ بکنیم استفاده کنیم. ارتباط با زندگی واقعی دانش آموزان در این فعالیت‌ها برقرار بشه و ارزیابی مستمر و مداوم از یادگیری دانش آموزان صورت بگیره و بازخورد سازنده هم به اونها ارائه بشه. در ادامه وارد گوگل داکس میشم و پرامپت سوم رو انتخاب میکنم و در جمنای در محل پرامپت ها اون رو وارد میکنم و درخواستم رو به هوش مصنوعی میدم. پرامپتم این بود که چطوری میتونم از تنوع در فعالیت‌های یادگیری برای پاسخگویی به نیازها و علایق مختلف دانش آموزان استفاده بکنم. ابتدا اومده خود بحث تنوع رو مطرح کرده که یکی از کلیدهای موفقیت در آموزشه. با ایجاد تنوع میتونیم به همه دانش آموزا صرف نظر سبک یادگیریشون، علایق و توانایی‌هاشون فرصت یادگیری مؤثر رو بدیم. و اینکه چرا تنوع مهمه اومده از ابعاد مختلف بررسی کرده، از جمله اینکه با ارائه فعالیت‌های مختلف و متنوع میتونیم توجه و علاقه همه دانش آموزان رو جلب کنیم. از اونجا که هر دانش آموزی نقاط قوت و ضعف خودشو داره، بنابراین تنوع در فعالیت‌ها به دانش آموزان اجازه میده تا در زمینه‌های مختلف رشد کنن. فعالیت‌های متنوع یادگیری رو جذاب‌تر و لذت بخشتر میکنن و انگیزه دانش آموزان رو برای یادگیری بیشتر افزایش میدن. همینطور فعالیت‌های متنوع به دانش آموزان کمک میکنن تا مهارت‌های مختلف خودشون مثل تفکر انتقادی، حل مسئله و کار گروهی و خلاقیت رو توسعه بدن. اما چطوری میتونیم در فعالیت‌های یادگیری تنوع ایجاد کنیم؟ همونطور که ملاحظه میکنید 4 شیوه تنوع رو برامون مطرح کرده. به عنوان مثال تنوع در روش‌های تدریس که در تدریس مستقیم ارائه اطلاعات میتونه به صورت مستقیم و ساختارمند ارائه بشه. در یادگیری مشارکتی تشویق دانش آموزان به کار گروهی و تعامل با همدیگه. در یادگیری اکتشافی فراهم کردن فرصت برای دانش آموزان تا خودشون مفاهیم رو کشف کنن. و در یادگیری مبتنی بر پروژه واگذاری پروژه‌های عملی به دانش آموزان برای حل مسئله‌های واقعی. شیوه دیگه ایجاد تنوع در منابع یادگیریه که کتاب‌های درسی رو عنوان کرده که میشه در کتاب‌های درسی رویکردهای متنوع استفاده بشه. در منابع آنلاین میتونه از وبسایت‌ها، فیلم‌ها و اپلیکیشن‌های آموزشی استفاده بشه و یا در مواد آموزشی دستساز میشه از ابزارها و مواد آموزشی که توسط خود معلم یا دانش آموزان ساخته میشه در طراحی مد نظر قرار بگیره. در شیوه سوم تنوع در فعالیت‌های کلاسی رو گفته که همونطور که در قسمت فعالیت‌ها
عنوان شد، بازی‌های آموزشی و استفاده از این بازی‌ها برای آموزش مفاهیم پیچیده مد نظر قرار بگیره. نمایش‌ها و نقش‌آفرینی‌ها و موقعیت‌های واقعی که دانش آموزان بتونن مفاهیم رو در اون موقعیت‌ها درک کنن و بازی‌های میدانی یعنی بردن دانش آموزان به مکان‌های مختلف برای یادگیری عملی. و در شیوه چهارم تنوع در ارزیابی رو مطرح کرده. استفاده از آزمون‌های کتبی مثل آزمون‌های کوتاه پاسخ و تشریح، ارزشیابی عملی یا ارزیابی مهارت‌های عملی دانش آموزان از طریق پروژه‌ها و ارائه‌ها و خود ارزیابی یا تشویق دانش آموزان به ارزیابی پیشرفت خودشون. و یک سری نکات رو هم باز برای ایجاد تنوع مطرح کرده و باز هم روی همون مفهوم چرخه آب این مثال رو به صورت عملی برامون توضیح داده که در تدریس مستقیم توضیح چرخه آب با استفاده از تصاویر و نمودارها میتونه صورت بگیره. در یادگیری مشارکتی ساختن یه مدل 3 بعدی از چرخه آب به صورت گروهی میتونه باشه. در یادگیری اکتشافی انجام آزمایش‌هایی برای مشاهده تبخیر، میعان و بارش میتونه در طراحی مد نظر قرار بگیره. با استفاده از بازی آموزشی میشه بازی کردن یه بازی تخته‌ای برای یادگیری مراحل چرخه آب رو در فعالیت‌ها قرار داد و همونطور که ملاحظه می‌کنید توصیه کرده که با ایجاد تنوع در فعالیت‌های یادگیری میتونیم محیط پویا جذابی رو برای یادگیری ایجاد کنیم و به همه دانش آموزان کمک کنیم تا به پتانسیل کامل خودشون برسن. خب این هم پاسخ پرامپت سوممون. مجددا وارد گوگل داکس میشم، پرامپت چهارم خودم رو کپی میکنم و اون رو در قسمت پرامپت های جمینای قرار میدم و پرامپتم رو ارسال میکنم. در این پرامپت ازش پرسیدم که چطوری میتونم از ایده کلیدی برای ایجاد انسجام و یکپارچگی در طراحی فعالیت‌های یادگیری یه واحد یادگیری استفاده کنم. همونطور که میدونین در فعالیت‌های یادگیری یک واحد یادگیری انسجام و یکپارچگی بایستی وجود داشته باشه. با ارائه این پرامپت به هوش مصنوعی چندین روش رو برای ایجاد انسجام و یکپارچگی در فعالیت‌های یادگیری که در یک واحد یادگیری میخوام طراحی بکنم و از ایده کلیدی استفاده کنم به هم توصیه کرده. همونطور که ملاحظه میکنید باز مشابه پرامپت اول تعیین دقیق و روشن ایده کلیدی رو که دارای شفافیت باشه، مرتبط باشه و چالش برانگیز باشه. دومین روش تبدیل ایده کلیدی به سوالات محوری که شامل سوالات باز و سوالات چالش برانگیز رو توصیه کرده. سومین روش طراحی فعالیت‌های مرتبط که این فعالیت‌ها با ایده کلیدی به طور مستقیم و غیر مستقیم متناسب باشن و تکمیل کننده همدیگه باشن. روش چهارمی رو که توصیه کرده ایجاد یک روایت هست، به عبارتی داستان سرایی از طریق داستانها، مثالها و تشبیهات برای ایجاد یک روایت پیوسته در طول واحد یادگیری و ارتباط اون با زندگی واقعی که چطوری این ایده کلیدی به زندگی روزمره دانش آموزان مرتبطه. روش پنجم رو استفاده از ابزارهای بصری توصیه کرده مثل نقشه‌های مفهومی که در ویدیوی نقشه مفهومی توضیحات جامع و کاملی رو در این خصوص براتون دادم و همچنین استفاده از نمودارها و نمودارهای گرافیکی برای نمایش داده‌ها و اطلاعات به صورت بصری. و روش ششم رو ارزیابی مداوم به صورت ارزیابی‌های متنوع کتبی عملی شفاهی و یا بازخوردهای سازنده‌ای که در ادامه استفاده از ارزشیابی‌های مستمر و مداوم به دانش آموزان داده میشه. و باز همون مثال ایده کلیدی آب منبع حیات رو برامون مثال زده که مشابه پرامپت‌های قبلی هست. پیشنویس‌های دیگر رو هم باز می‌کنیم و به اونها نگاهی میندازیم تا اگر نکته‌ای علاوه بر نکات گفته شده در
پیشنویس اول هست رو مد نظر قرار بدیم. مثلا در بند 4 استفاده از زبان مشترک یا به عبارتی استفاده از واژگان و اصطلاحات مرتبط با ایده کلیدی رو در تمام فعالیت ها گوشزد کرده، چرا که این کار به دانش آموزان کمک میکنه تا ارتباط بین مفاهیم مختلف رو بهتر درک بکنن. و در پیشنویس دیگه هم بررسی میکنیم و مشابه همون موارد رو میبینیم که توصیه کرده. بسیار خوب دوستان، در این ویدیو هم به طراحی فعالیت‌های یادگیری مبتنی بر ایده کلیدی و با 4 پرامپت مربوطه پرداختیم. شما میتونید این پرامپت ها رو مد نظر قرار بدید برای ایده کلیدی مورد نظر خودتون در طراحی اون واحد یادگیری و متناسب با ایده کلیدی طراحی واحد یادگیری خودتون اون رو شخصی سازی کنید. خب عزیزان، در این ویدیو یاد گرفتیم که چگونه از ایده کلیدی برای طراحی فعالیت‌هایی در واحد یادگیریمون استفاده بکنیم که برای ایجاد یادگیری عمیق و پایدار دانش آموزان رو به طور فعال درگیر بکنه و به اونها فرصتی بده تا مفاهیم رو به روش‌های مختلف تجربه بکنن. همچنین یاد گرفتیم که در فعالیت‌های یادگیری برای اینکه به نیازهای دانش آموزان پاسخ بدیم لازمه که تنوع ایجاد بکنیم، چون که تنوع در فعالیت‌های یادگیری یکی از کلیدهای موفقیت دانش آموزان هست. با ایجاد تنوع در فعالیت‌های یادگیری میتونیم به همه دانش آموزان صرف نظر از سبک یادگیری، علایق و توانایی‌هاشون فرصت یادگیری مؤثر رو براشون فراهم کنیم. و در نهایت یاد گرفتیم که با استفاده از ایده کلیدی انسجام و یکپارچگی در فعالیت‌های یادگیری واحد یادگیریمون ایجاد کنیم. عزیزان، اگر این ویدیو برای شما مؤثر و مفید بود لطفاً اون رو لایک کنید. میدونین که با لایک کردن این ویدیو به دست افراد بیشتری میرسه و معلمین و افراد دیگه‌ای که در زمینه آموزش فعال هستن میتونن از مطالب این ویدیو و سایر ویدیوها استفاده ببرن. لطفاً اون رو با دوستان و دیگر آشنایانتون به اشتراک بگذارید و اگر تا کنون کانال رو سابسکرایب نکردید لطفاً زنگوله کانال رو فعال کنید، اون رو سابسکرایب کنید و در کامنت ها برامون بنویسید که چه مطالب دیگری رو مورد نیاز شماست تا ویدیوهای اونها رو برای شما تهیه کنیم.